با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP پاویلیون 17 آبی رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاه باید خاموش باشه و باتریمون از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاه باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم. ابتدا باتری رو از دستگاه خارج میکنیم به این صورت و شروع میکنیم به باز کردن پیچ‌های قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایین ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچا درایومون رو به صورت کشویی از دستگاه خارج میکنیم و شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه با استفاده از ابزار. موقع باز کردن قابم فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک یا شکستگی داره مراقب باز شدن قاب دستگاهمون باشیم چون ممکنه ترک یا شکستگی قابمون بیشتر بشه و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی HP پاویلیون 17 آبی این کالا رو سرچ کنید، اونو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنید. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا زدن دوباره رم اونو داخل شیار قرار میدیم و اونو به سمت پایین فشار میدیم. به این صورت ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیو توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.